چرا جنگنده F-35 رو لایتنینگ 2 نامیدن؟ لاکهید مارتین نزدیک به 10 دهه رو صرف ساخت هواپیمایی کرد که به عنوان یکی از پیشرفته‌ترین جت‌های جهان شناخته میشه. این جنگنده به F-35 معروف بود، اما از اونجایی که هواپیماهای نظامی آمریکا القاب خاص خود رو دارن، این جنگنده نیز باید لقبی می داشت. نیروی هوایی F-22 رو رپتور نامید. بنابراین F-35 میتونست به همون راحتی اسمی از یک دایناسور ترسناک دریافت کنه. همونطور که F-15 ایگل و F-16 فالکون هر دو به نام پرندگان نامگذاری شدند. ژنرال تی مایکل موزلی از نیروی هوایی ایالات متحده در جولای 2006 لقب جنگنده تهاجمی مشترک را اعلام کرد و گفت در سفرهایم خلبانان پیشنهادات فوق‌العاده‌ای به من دادند که در آینده نزدیک از اونها روی سیستم‌های تسلیحاتی جدید نیروی هوایی استفاده خواهیم کرد. لقب 35I و لایتنینگ 2 یک پیروزی برای میراث و فرهنگ هوانوردی بود. لایتنینگ 2 به معنای سائقه 2 نیرویی از طبیعت در نظر گرفته میشه. قبل از اینکه دشمن صدای غرش حمله رو بشنوه، این جنگنده با دقت ضربه زده و رفته بود. اعداد بعد از نام لایتنینگ از P-38 جنگ جهانی دوم گرفته شده که قبلا نام سائقه را داشت. این اولین بار نیست که نیروهای مسلح ایالات متحده از نامی دوباره برای یک سیستم تسلیحاتی خود استفاده می‌کنند. نیروی دریایی ایالات متحده سابقه طولانی در استفاده مجدد از نام کشتی‌های قدیمی خود داره. P-38 لایتنینگ یک جنگنده ضربتی با طراحی منحصر به فرد بود که آلمانی‌ها اون رو شیطان دم چنگاله می‌نامیدند، چون که در حقیقت مثل نامش یک نیروی طبیعت بسیار هولناک بود. P-38 هواپیمای استانداردی بود که توسط خلبانان نیروی هوایی ایالات متحده بر فراز اقیانوس آرام پرواز میکرد. این هواپیما ابتدا در شمال آفریقا و سپس اروپا فعالیت کرد، جایی که از اون برای اسکورت بمب‌افکن‌ها در مسیر پرواز به سوی آلمان استفاده میشد. P-38 یک جنگنده دو موتوره بود که اولین مدل تولید انبوه اون در نسخه P-38E رخ داد و با هر بار تغییر ارتقا پیدا میکرد. P-38F بود که ریل‌های ستونی رو برای بمب‌های مخازن سوخت خارجی معرفی کرد. در حالی که P-38H موتور V17 رو با نسخه قدرتمندتر جایگزین کرد، مدل G در زمینه گرمایش کابین خلبان، خنک کننده موتور، شیشه داشبورد صاف ضد گلوله، مخازن بزرگتر سوخت داخلی و مانورپذیری هواپیما رو بهبود داده بود. لایتنینگ به 4 مسلسل کالیبر 50 و یک توپ 20 میلیمتری مجهز شده بود. با 2 موتور V17 که هر کدوم 1475 اسب بخار قدرت تولید می‌کردند، میتونست به سرعت بیش از 660 کیلومتر در ساعت برسه. بیش از 10,000 فروند لایتنینگ ساخته شد و مدل نهایی اون P-38L بود. و اما F-35. گمان کنم که تا الان فهمیدید که چرا F-35 رو لایتنینگ 2 نامیدن. F-35 لایتنینگ 2 جنگنده چند منظوره نسل پنجم آمریکایی، تک سرنشین، تک موتوره و رادارگریز در همه شرایط آب و هواییه که برای انجام مأموریت‌های برتری هوایی و تهاجمی ساخته شده و قادر به ارائه جنگ الکترونیک و قابلیت‌های اطلاعاتی نظارتی به شناسایی هم هست. لاکهید مارتین پیمانکار اصلی F-35 بوده و نورثروپ گرومن و BAE سیستمز شرکای اصلی اون هستند. F-35 3 مدل اصلی داره: F-35A با توان نشست و برخاست متعارف، F-35B با توان برخاست عمودی و نشست عمودی و F-35C با توان ناونشینی. برنامه توسعه، طراحی و تولید F-35 در نوع خود بزرگترین و پرهزینه ترین پروژه در تاریخ نظامی جهانه.
دولت آمریکا هزینه نهایی این پروژه رو 1 تریلیون دلار برآورد کرده. آمریکا تا اکتبر 2018 سفارش خرید 3000 فروند F-35 رو دریافت کرد و ارتش اسرائیل و ارتش بریتانیا چند فروند از اون رو در اختیار دارند. علاوه بر اسرائیل و بریتانیا، ژاپن، کره جنوبی، ترکیه و ایتالیا هم از آمریکا F-35 خریداری کردند. F-35 نوع توسعه یافته هواپیمای X-35 X-35 هواپیمایی بود که توسط لاکهید مارتین برای رقابت در پروژه جنگنده تهاجمی مشترک ساخته شد و تونست بر رقیب خود در این پروژه یعنی هواپیمای X-32 شرکت بوئینگ پیروز بشه. F-35 که گفته شده میتونه از رادارها فرار کنه شناسایی نشه در 3 مدل ساخته شده. ارزش هر جنگنده F-35 تقریباً 100 میلیون دلار برآورد میشه. کلاه خلبانی جنگنده F-35 به عنوان اولین جنگنده‌ایه که از یک نمایشگر بهره میبره. این نمایشگر اطلاعاتی که قبلا در نمایشگر سربالای سامانه هاد وجود داشت رو در جلوی دید خلبان نمایش میده. همچنین تصاویر دید در چپ توسط حسگرهای الکترواپتیکی به کلاه خلبان ارسال شده و بر روی نمایش داده میشه. F-35 اولین جنگنده آمریکاییه که به صورت عملیاتی از سامانه فرمانهای صوتی استفاده خواهد کرد. این سامانه قبلا به طور آزمایشی بر روی جنگنده‌های هاریر و F-16 ویستا مورد استفاده قرار گرفته بود. این سامانه به خلبان اجازه میده با گفتار بعضی از فرمانها رو اجرا کنه و همینطور F-35 اولین جنگنده در جهانه که از یک نمایشگر یکپارچه در داخل کابین خلبان استفاده میکنه. این نمایشگر لمسی با رابط کاربری سامانه آول F-35 هماهنگ بوده و خلبان توان سفارشی سازی اطلاعات بر روی نمایشگر رو داره. لاکهید مارتین نزدیک به 10 دهه رو صرف ساخت هواپیمایی کرد که به عنوان یکی از پیشرفته‌ترین جت‌های جهان شناخته میشه. لایتنینگ 2 به معنای صاعقه 2 نیرویی از طبیعت در نظر گرفته میشه. قبل از اینکه دشمن صدای غرش حمله رو بشنوه، این جنگنده با دقت ضربه زده و رفته بود. ممنونم که تا انتهای برنامه با من همراه بودید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال ما رو دنبال کنید.